بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت همه دوستای عزیز. امیدوار هستم که جور و صحتمند باشید. باز هم عبدالرازق عادل هستم در خدمت شما دوستای عزیز. موضوع درس امروزی ما هست در ارتباط با صفات پرسشی، یعنی صفات استفهامی دوستای عزیز، که البته در فرانسوی به نام چیت میکنه دوستای عزیز les adjectifs interrogatifs دوستای عزیز، که ما روش صحبت میکنیم. امیدوار هستم تا آخری ویدیو ما را تعقیب کنید دوستان. ما داریم صفات استفهامی از قبیل داریم دوستان، سعی کنیم کل و داریم، ما گفتیم ارتشه میکنیم براتون دوستان، کل و داریم کل دوستای عزیز، که در حقیقت در زبان فارسی دو معنا داره، یکی کدام و دیگری چی. حالا میبینیم که چه وقت چی معنا میده، چه وقت کدام معنا میده دوستای عزیز. و البته برای شما خوبتر اگه بتونم تشریح بکنم دوستای عزیز، اینا ما میخوایم که قسمت تشریح بکنیم. کل چه وقت به کار میره؟ برای ما قبل یک اسمی به کار میره. ما قبل یک اسمی تو یک چیز برای شما بگم دوستان، ما قبل اسمی که چی خصوصیات داشته باشه، مفرد باشه، مذکر باشه دوستای عزیز. صفت استفهامی به نام در فارسی به نام چیت میکنه صفت استفهامی یا لادجکتیو انتروگاتیو دوستای عزیز. و هیچ وقت به کار میره دوستای عزیز ما قبل اسمی چی به کار میره؟ اسمی مؤنث مفرد. کل چه وقت به کار میره دوستای عزیز؟ اسمی چی باشه؟ اسمی جمع باشه اما مذکر باشه دوستای عزیز. کنین و هیچ وقت به کار میره دوستای عزیز اسمی جمع باشه اما مؤنث باشه دوستان عزیز. امیدوار هستم تا این قسمت را فهمیده باشید. حالا مواردی کاربرد ذره بررسی میکنیم. این صفات استفهامی یا les adjectifs interrogatifs میتونه که در وسط جمله به کار بره و میتونه در اول جمله به کار بره دوستان عزیز. و البته متوجه باشین دوستان عزیز، در قسمت که من وقتی که مثال بتونم برای شما واضح میشه، از اول شروع میکنیم. مثلا میگیم کنیم در حالت تعجب اگر بخوایم به کار بریم معنای چی است؟ چی معنا میده؟ مثلا میگیم کل، سعی کنیم کل بو، مثلا میگیم دوستان کل بو تان، کل بو پیزاژ. در حالت تعجب یک جای میرین میبینین یک منظره خوبی است، میگه کل بو پیزاژ، چه یک منظره عالی، چه یک منظره خوبی. اینجا معنای چی معنا میده دوستان؟ شما توجه بکنید چی معنا میده. اما ما چرا این کل به کار بردیم؟ گفتیم که نظر به این اسمی خود به کار بردیم دوستان عزیز، در حالت تعجبی، در حالت تعجب میگیم دوستان عزیز. چرا به کار بردیم ما؟ به خاطر چه؟ به خاطر که اسم ما چی است دوستان عزیز؟ مفرد است و دیگه چی خصوصیات داره دوستان عزیز؟ مذکر است. امیدوار هستم که قسمت فهمیده باشید. میره دوم کار میکنیم. مثلا در حالت تعجب میگیریم، باز دیگه حالتاش بررسی میکنیم دوستان عزیز. کل نوشته میکنیم، سیکن کل بل فلور، پوان اکسکلاماسیون میمونه دوستان. مثلا چی؟ کل بل فلور، چی گلی زیبایی دوستان عزیز. شما میبینید در این قسمت گل مؤنث است، مفرد است، مؤنث است. به این دلیل ما چی به کار بردم؟ همان صفت پرسشی کل که دارای همین خصوصیات بود دوستان عزیز، مفرد بود، مؤنث بود، به این دلیل به کار بردم دوستان عزیز. حالا میگیریم اگر مثلا چی پروانه های زیبایی اگر بگیریم دوستان عزیز، ما چه قسم باید بگم چی میگیریم دوستان عزیز؟ از کدام کل استفاده میکنیم؟ چون پروانه ها مذکر است کل میگیریم، صفت هم جمع میکنیم کل بو، ما جمع بندی صفات خوانده بودیم کل بو پاپیون. صحیح کنید دوستان عزیز، کل بو پاپیون، چی پروانه های زیبایی. شما دیدیم که در قسمت ما چرا از این کل صفت استفهامیه یا لادجکتیو انتروگاتیو به کار بردیم؟ به دلیل اینکه که پاپیون چی بود دوستان عزیز؟ جمع بود. اسمی چی بود؟ جمع بود، مذکر بود، که همین کل همین خصوصیات داره بود. به اون دلیل دوستان عزیز مثلا نگیره بگیریم مؤنث بگیریم دوستان عزیز، فلور میتونیم جمع بکنیم چی گلهای زیبایی مثلا بگیم، یا مثلا چی رنگمالی زیبایی مثلا میگیم دوستان عزیز. کنیم کل بل، کنیم کل بل پانتور،
چه رنگ مالی زیبایی دوست عزیز. قسمت میبینیم که چی است دوست عزیز؟ جمع است. درست است؟ مؤنث است. به این دلیل یه همین خصوصیات دارست. به این دلیل ما از این کلمه کار بردیم. این شد در حالت تعجب دوست عزیز که به کار بردیم. حالا میریم حالت دیگری رو بررسی میکنیم دوست عزیز. در این قسمت مثلا میگیم که و میتونه ما قبل فعل اتخ به کار برده دوست عزیز. ما قبل چی به کار بره؟ فعل اتخ. همچنان معنای چی رو میده؟ چی؟ مثلا دوست عزیز سعی کنین ما چی ترجمه میکنیم؟ مثلا میگیم که نام تو چیست؟ سعی کنین quel est ton nom؟ شما متوجه شدین دوست عزیز؟ یعنی تخلص هست منظور نو. prénom نام میگن نام تخلص. چی مثلا نام شما چیست؟ در قسمت پیش از فعل چی به کار رفته؟ فعل بودن être به کار رفته. در حقیقت گردان صرف فعل être به کار رفته دوست عزیز. میبینید quel est ton nom؟ نام تو چیست؟ یا مثلا میگیم سعی کنید دوست عزیز به مؤنثش میگیریم. سعی کنید quelle est ton adresse؟ آدرس شما چی است؟ شما اگر در دقت بکنین ما نام کلا وقتی به کار بردیم به دلیل اینکه چی است دوست عزیز؟ نظر به این اسم به کار بردیم. این هم که صفت استفهامی را که به کار بردیم نظر به چی است؟ نظر به این اسم ما که خصوصیات چی را دارست؟ خصوصیات مؤنث است دوست عزیز. مؤنث مفرد است. مؤنث مفرد است. اگر امی اسم ما جمع مؤنث باشه با دو صورت شما خود شما پی میبرین جمع مؤنثی است. جمع مذکری است دوست عزیز. مثلا میگیم دوست عزیز quels sont سه کنیم مذکر بگیریم. سه کنیم جمع بگیریم. مذکر جمع. quels sont پیش فعل کنیم. quels sont vos souhaits؟ آرزوهای شما چیست دوست عزیز؟ پس در این قسمت شما اگر توجه بکنین سوی اسمی است جمع است دوست عزیز. اسمی چی است؟ اسمی جمع است مذکر است البته. به این دلیل ما از این کل به کار بردم دوست عزیز. و همچنان حالت مؤنثش نظر به اسمی به کار میره دوست عزیز که چی باشه؟ همین خصوصیات داره باشه. اسمی جمع مؤنث باشه دوست عزیز. میریم کمی بیشتر میریم دوست عزیز. مثلا دوست عزیز از اول شروع میکنیم. سعی کنیم quel stylo؟ سعی کنیم quel stylo voulez-vous؟ کدام قلم را شما میخواهید؟ وقتی که یک چیز را متوجه باشین دوست عزیز، وقتی که ما صفت استفهامی یا لجکتیف انتروگاتیف پرسان میکنیم در حالت پرسشی بدون حرف اضافی منظور از پرسان میکنیم، در این حالت فعل ما مقدم میشه. این قسم گفتن نمیتونیم. وقتی که اول باشه نمیتونیم بگیم که vous سعی کنیم vous voulez. این قسم نمیاد. همیشه چی میشه؟ فعل مقدم واقع میشه نظر به فاعل ما. حالا اینجا میبینیم که فعل مقدم واقع شده. در حقیقت فاعل بعد از فعل آمده دوست عزیز. یعنی اینجا گفتم که فعل مقدم واقع میشه نظر به فاعل. حالا به این حالت میگم بدون حرف اضافی quel stylo voulez-vous؟ کدام قلم را شما میخواهید؟ چرا از این کلمه استفاده کنیم؟ به دلیل ازی که اسم ما چی است دوست عزیز؟ مفرد است، مذکر است و ما از این به کار بردم دوست عزیز. امیدوار هستیم تا این قسمت فهمیده باشین. مثلا میگیریم کل دوست عزیز. سعی کنین همین سوال ادامه میدیم برای مؤنث. مثلا میگیم کل، سعی کنین دوست عزیز کل تابل achetez-vous؟ فعل مقدم کردم. نمیتونیم که بگیم کل تابل vous achetez. این قسم درست نمیاد. از لحاظ گرامری درست نمیاد دوست عزیز. باید فعل مقدم شد نظر به فاعل. پس چی میگم؟ کدام میز را شما میخرید؟ ما چرا از این به کار بردم؟ شما میفهمید که میز ما مؤنث بود درست است و دیگه چی بود دوست عزیز؟ مفرد بود. بنان ما از این به کار بردم. امیدوار هستم که فهمیده باشید. اگر جمع باشه شما میفهمید که جمع مذکرش استیلو رو جمع میکنیم. مثلا اگر مؤنث باشه این هم جمع میکنیم دوست عزیز. یا مشکل چی میشه؟ رفع میشه. اما امرای حرف اضافی اگر ما بررسی بکنیم در اون حالت ما شما میتونیم دوست عزیز چی کنیم؟ مثلا اگر ا بیاریم ا را مقدم واقع کنیم
نشتک سکنین اکل سکن دوست عزیز اکل اکل اور سکنین اکل اور مثلا نیم که اکل اور اینجا وقتی که ما شما این سوال مطرح میکنیم در وسط ما میتونیم دوست عزیز که چی بگم کلمه اسکو رو بگم اکل اور سکنین دوست عزیز à quelle heure est-ce que tu travailles سکنین در کدام ساعت چه ساعتی تو کار میکنی شما اگر متوجه باشین من یک چه وقت بکار بودم به دلیل ازی بکار بودم که مفرد بود دوستای عزیز مؤنث بود به دلیل من مفرد مؤنث پیش از اسم خود بکار بودم یک سوال دیگه متوجه وقتی که اسکو میگیم هر وقت بعد از این اسکو بیاد فاعل مقدم به فعل میشه دوستای عزیز چون اسکو داریم اینو متوجه باشین دوستای عزیز که این مقدمش نظر به او اگر این نداشته باشه فعل مقدم میشه پس شما متوجه شدین که مورد کاربرد ازی به این شکل میدوسه اکل اسکو تو travailles اگر بدون اسکو به کار بریم دوستای عزیز ما فرمول جور کنیم دوستای عزیز میتونیم که پریپوزیشن گیره پریپوزیشن فکر کنین نه پریپوزیشن نه حرف اضافی دوستای عزیز اگر با حرف اضافی به کار بره جمع میتونیم که همین صفت استفهامیه را به کار بریم مثلا کل مفرد جمع یا لجکتیف انتروگاتیف به کار بریم شما مفرد مذکرش شما نوشته کنین جمع دوستای عزیز نو سعی کنین جمع نو و جمع اسکو این فرمولش است با اسکو سعی کنین جمع اسکو جمع سوژه مبتدا باشه میتونه فاعل مبتدا باشه میتونه فاعل ضمیر باشه یا اسم خاص باشه سعی کنین دوستای عزیز سوژه جمع ورب میگیریم امیدوار هستم در این قسمت این فرمول فهمیده باشید این فرمولش از روی این فرمول کار میگیریم شما مثلا اگر بررسی بکنیم ای پریپوزیشنی ماست و یا هم صفت استفهامی ماست یا هم اسم ماست و یا هم اسکو است دوستای عزیز یا هم فاعل است و یا هم فعل است دوستای عزیز این فرمولش است اگر بدون از اسکو در نظر بگیریم سکنین میگیم که سکنین اکل سکنین اکل اور مثلا quelle heure voulez-vous c'est que voulez-vous میشه دوستای عزیز ما گفتم که پس اسکو ندارین به اون دلیل ما فعل مقدم ساختم نظر به چی دوستای عزیز نظر به فاعل خود quelle heure voulez-vous travailler چه ساعتی شما کار میکنید دوستای عزیز شما متوجه شدید این قسمت که ما کل مفرد مؤنث بود شما میتونید که برای مفردی برای مذکر برای خصوصیات نظر به جملات قبلی خودتون جور کنید اگر اینجا اسم مذکر باشه ما از مذکرش به کار میبریم اگر جمع مذکر باشه جمع مذکر به کار میبریم عالی بررسی میکنیم مورد کاربرد دیگری است که در وسط جمله دوستای عزیز میتونه همچنان به کار بره این قسمت پاک میکنم مثلا چه رقم دوستای عزیز شما متوجه باشین مثلا میگیم که je ne sais سعی کنین je ne sais quel stylo choisir من نمیفهم کدام قلم را انتخاب کنم دوستای عزیز شما متوجه باشین که در این قسمت در حقیقت ای که به کار رفته نظر به اسم به کار رفته اما وسط جمله به کار رفته دوستای عزیز میتونیم وسط جمله یا مثلا میگم سعی کنین je ne sais سعی کنین je ne sais quel سعی کنین مؤنث به کار ببرین quelle fleur choisir سعی کنین نمیفهم کدام گل را انتخاب کنم در این قسمت شما میبینید که کل مفرد مؤنث است به دلیل به خاطر که گل خودش مفرد مؤنث است اسمی که آمده در وسط جمله به حساب میتونیم چی کنیم دوستای عزیز به کار بریم یا je ne sais quel pantalon choisir نمیفهم کدام پتلون را انتخاب کنم یا سرخ انتخاب کنم زرد انتخاب کنم امیدوار هستم تا این قسمت درس ما را پی برده باشین دوستای عزیز و امیدوار هستم که موثر واقع داشته باشه این هم بود درسی در ارتباط به les adjectifs interrogatifs en français درسی در ارتباط به صفات پرسشی یا صفات استفهامی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته